چرا تو بازار ضرر میکنیم؟ به جای اینکه ازش فرار کنیم یه دقیقه بیایید بازش کنیم. چرا من ضرر میکنم بعضی جا؟ معمولا افراد میان به من مثلا میگن که آقا ما رو دمو خوبیم، ما میریم رو ریل بد میشه. بعد اپروچشون چیه؟ میگن که پس من برم رو حساب ریل که پول جدی باشه که پس فلان میشود که رو خودم کار کنم. هر وقت خلبانی تونست ارتفاع رو بذاره کنار، جراحی تونست خون رو بذاره کنار، نظامی تونست اسلحه رو بذاره کنار، سیاستمدار تونست دروغ رو بذاره کنار، کار ما میتونه ضرر رو بذاره کنار. نمیشه مال این کار. شما میری دنبال پراپ، هدف اونجا میشه چی؟ $60 پول چالش دادم چقدر ازش بکشم بیرون. قمارباز میشی. بچه‌ها محکوم به شکست کسی که میره دنبال پراپ. خب سلام مجدد خدمت همگی. دیگه فکر کنم این سلام مجدد تیکه کلام من شده برای این اوپنینگ ویدیوها. بریم سر موضوعمون. یه موضوعی رو میخوام امروز بگم که یک آزمایش اقتصادیه. اینجوری ما اگه بتونیم فکر بکنیم حلش بکنیم دیگه ضررها رو ما میتونیم تحمل بکنیم. چون بزرگترین مشکلی که افراد تو این کار دارن هممون یه چیز غریزیه، منم داشتم. خب ما نمیتونیم با ضررها کنار بیایم که حالا ریشه های مختلفی داره که این تفکر از کجا میاد، ولی مشکل اصلی همیشه همینه. این خیلی چیزیه که کمک میکنه. داستان چیه؟ اول یه شرح موضوع بگم. این پژوهش چی بوده؟ سال 1980 اومدن یه آزمایش کردن. خوب گوش کنید و سعی کنید برای خودتون تصور بکنید. فرض کنید شما میخوای بری تئاتر. بلیت تئاتر $10. خب بلیت خریدی $10. بلیت تو گم میکنی. Oh no. My ticket. 44% آدما دوباره بلیت میخرن. این حالت اول. حالت دوم، شما داری میری بلیت $10 رو بخری برای تئاتر. $10 تو گم میکنی. اینجا نزدیک 90% آدما دوباره میرن بلیت رو میخرن. ببین چی شد؟ در هر دو حالت بلیته برای من افتاده $20. در هر دو حالت $10 من نابود شده. اما توی حالت اول من بلیت گم کردم، یعنی من برای بودجه تئاترم $10 گذاشته بودم، اون بودجه صفر شده. توی حالت دوم که آدما دوباره میرن بلیت بخرن، پولمو گم کردم. بودجه‌ای که الان گذاشتم برای اینکه بلیت بخرم همون $10 دیگه، من پول گم کردم. این میشه موضوع. این موضوع ماست. چه درسایی داره؟ چون این یه بحث رفتاریه، مغز ما داره اینطوری کار میکنه، بهش فکر بکنید. اومدن به این نتیجه رسیدن که آقا پول در بحث ذهن، اولا به این میگن حسابگری ذهنی، حسابداری ذهنی. این اسم چیزش اینه، اسم به قول معروف خطای ذهنیش و مصطلحه. ببینید اومدم به این نتیجه رسیدم پس ذهن انسان پول براش تعویض‌پذیر نیست. اگه من 100,000 تومان توی حسابم پول دارم، هر 1000 تومنش مثل هم نیست برای من. ذهن من میاد اینو طبقه بندی میکنه بر اساس منبع و مقصد پول. یعنی این پول از کجا اومده و برای چه هدفی دارمش. بعد جالبه به این نتیجه رسیدن که پس حالا دوستانی که با اقتصاد آشنان، اقتصاد کلاسیک و حتی مدرن‌ترش میگفتش که مطلوبیت مربوط به کاریه که انجام میدی، پول همونه. یعنی شما اگه $100 داری، هر $1 مطلوبیت برابری داره اگه فرضاً صرف یک کاری بشه. اما اومدن دیدن نه، من اگه 100,000 تومان تو حسابمه، هر 1000 تومنش برای من فرق داره. خب این از این. بیایم سر کار خودمون. درسش چیه؟ نکتهش چیه؟ چرا اینو گفتم؟ چه ربطی به کنترل ضرر پیدا میکنه؟ تحمل ضرر پیدا میکنه؟ ببینید بچه‌ها، بیایم طبق داستانی که گفتیم و تئوری اقتصادی که گفتیم، تئوری که البته نیست، آزمایش و پژوهش. اولین موضوع بحث منبع پوله. پول از کجا اومده؟ بازاریا و قدیم و خال زنکیش شاید شنیده باشین، یه اصطلاحی بود یادتونه، پول باد آورده رو باد میبره. بحث کائنات و این مسخره بازی‌ها نیست. رفتار خود اون آدم است که پولشو به باد میده.
جایی که سود الکیه یا پولی که مهم نیست، رفتار ما باهاش عوض میشه، رفتار ما باهاش میره به سمت قمار، رفتار ما میره باهاش به سمت اینکه مهم نیست. خب پس اولین موضوع، من اگه درک بکنم این سوگیری ذهنیمو، به جای اینکه فکر کنم چقدر میخوام پول بذارم تو بازار، باید به این فکر بکنم که پول من برای چی قراره اصلا تو بازار باشه. خب منبعش پس وقتی مشخص بشه، حالا تازه میتونم فکر بکنم بر اساس اون که خب چقدر بذارم تو بازار. این یه بحث. یه بحث دیگه، معمولا بزرگترین ضررهای افراد موقعیه که پولهای شانسی در آوردن. مثلا طرف رفته شانسی کریپتو خریده، سود عجیب غریب کرده، اینو میره یه جای دیگه به باد میده. یا مثلا ترید شانسی زده، یه کاری خارج از سیستم کرده، یه سود عجیب غریبی دیگه کسب کرده، اینو میره به باد میده. پس اینو حواسمون باشه. کارگزاری WM دیگه داره کم کم بانک میشه، از کارگزاری داره فراتر میره. یکی از قدیمی ترین کارگزاری‌ها و یکی از بهترین کارگزاری‌های دنیاست. یه خدمت جدیدی داره ارائه میکنه که واقعاً مثلش وجود نداره. میتونید روی عددی که در حسابتون هست، بلنستون، بدون اینکه معامله بکنید یا کاری بکنید، سود سالیانه روز شمار به شما میده. درصد این سود با توجه به لولی که دارید تعیین میشه که میتونید برید توی کابینتون ببینید. این لولی هم که شما دارید بر اساس حجم معاملاتی هست که تا حالا انجام دادید که توضیحاتشو بهتون میدن. به نظرم خیلی راهکار خوبیه، هم برای موقعی که ما میخوایم دلاری بخریم نگه داریم، میتونیم اینجا نگهداری کنیم که حتی تا سالیانه 2% به ما سود بدن، هم برای اینکه داریم معامله هم میکنیم کنارش یک سودی روی بلنسمون میگیریم. از داخل لینک هایی که داخل کپشن هست ثبت نام بکنید، توی کابین معاملاتیتون گزینه‌شو میبینید و میتونید فعالش بکنید. اطلاعات دقیق‌ترش هم میتونید از پشتیبانی بگیرید. فرضاً اگه یه روزی هم اومد یه جای شانسی سودی کردیم حتی به غلط، دیگه دنبال آنچه باید باشدش نریم دیگه. بیایم بابا پول شانسی هم بوده در اومده، به باد ندیمش. ولی کاری به اون ندارم، بحثم فقط سود شانسی نیست. منبع رو من باید بهش فکر بکنم، درکش بکنم که بتونم درست تصمیم بگیرم و بودجه الوکیت بکنم، اختصاص بدم. یه بحث دیگه حالا ببینید، تو کار ما، اینو من خیلی با دانشجوها روش پوینت دارم، خیلی توضیح دادم، خیلی صحبت کردم توی کوچایی که داریم. معمولا افراد میان به من مثلا میگن که آقا ما رو دمو خوبیم، ما میریم رو ریل بد میشه. بعد اپروچشون چیه؟ میگن که پس من برم رو حساب ریل که پول جدی باشه که پس فلان بشود که رو خودم کار کنم. آقا این موضوعی که میگن دمو کار نکنید، چرت و پرتای کارگزاری و پراپ و بی آی و معرفاست. آقا بیجا میکنی با پول واقعی کار میکنی. برای چی پول واقعی زن و بچه و خودت و پدر مادرتو میری به باد میدی؟ بیجا میکنی. خدا ازت نمیگذره، زندگیتون رو سیاه میکنم. ظلم داری میکنی به خانوادت. خب نمیگم پول رو الزاما از اونا گرفتی. اون ببین آدما اگه تو حسابای علی سعدی n میلیون پوله، ظاهرش اینه که اون n میلیون مال علی سعدیه. مال خانواده من هم هست، مال اطرافیان من هم هست، مال گربه های من هم هست، مال ماشین های من هم هست، مال پدر مادر من هم هست، مال پارتنر من هم هست، مال بچه من هم هست. خب ظاهرش اینه به نام منه، تو حساب منه. اینو بدون اول انقدر پول الکی به باد ندید. بحث دیگه هم چیه؟ وقتی افراد اینو به من میگم وایسا، اتفاقا تو فرض کن باید یه لایسنس بگیری، باید امتحان بدی تا بری رو پول واقعی. این 2 تا پوینت داره. یک، جلوتر میگم، حالا اونو جلوتر صحبت میکنم، میخوام یه چیزی بگم. اگه تو برمیگردی میگی که من رو دمو جدی نیستم، رو ریل جدیم، که بعد بقیه میگن پس برو ریل پول کوچیک، نه آقا این مشکله. هدف من که نباید پول باشه. وقتی ذهن من بره رو پول،
یعنی به فکر اینکه بازدهیم چقدره، هدف بشه بازدهی بشه سود، غلط میشه، بیراه هست. شما نسبت به پول واکنش پذیری. یک آدم حرفه‌ای در بازار مالی به پول واکنش پذیر نیست، به سیستمش و به هدفش واکنش پذیره. یعنی مثل دکتر ویکتور فرانکل یه بحث لوگوتراپی اینجا پیش میاد. خب کتاب انسان در جستجوی معنا. ببین، پس من میگم خود این یه پوینته. من همیشه وقتی دانشجوها اینجوری میگم آقا تا زمانی که دمو مثل ریل برات جدی نشده حق نداری بری رو ریل، چون این یعنی تو هنوز درگیر پولی، درگیر درست اجرا کردن سیستمت نیستی. تو باید خوشحال بشی از اینکه سیستم درست تو درست اجرا کردی، نه اینکه پول رفته یا اومده، سود کردی یا ضرر، چقدر پول گذاشتی، چقدر در آوردی. نه، غلط، بچه بازی. خب پس این اول از این. بریم سراغ موضوع سوم. اولیش گفتیم منبع پول، دومیش گفتیم بحث هدف که پول نباشه خود چیز باشه، سوم حالا مقصد پول. هدف پول، مقصد پول. ما با ضرر معمولا مشکل داریم چون که تعریف این ضرره نمیدونیم چیه. خب ببینید، توی عربی ضرر عادی با خسران فرق داره. خیلی تعبیر جالبی اعراب دارن روی این کلمه. خسران یعنی ضرری، خب مثل ان الانسان لفی خسر. خسر یه مفهومش فرق داره. خسران یعنی ضرری که بر نمیگرده، یعنی قشنگ ضرره، هزینه نیست. خب این با اینکه من هزینه کنم فرق داره. پس در مورد مقصد پول باز من باید نگرشم رو درست کنم. واقعی ها، نمیخوام تلقین کنید. ما چرا تو بازار ضرر میکنیم؟ به جای اینکه ازش فرار کنیم یه دقیقه بیایید بازش کنیم. چرا من ضرر میکنم بعضی جا؟ من این ضرر اولا خیالتون راحت، هیچ جوره نمیتونید بذارید کنار. مال این کاره. هر وقت خلبانی تونست ارتفاع رو بذاره کنار، جراحی تونست خون رو بذاره کنار، نظامی تونست اسلحه رو بذاره کنار، سیاستمدار تونست دروغ رو بذاره کنار، کار ما میتونه ضرر رو بذاره کنار. نمیشه، مال این کار. خب پس ما باید خودمون رو درست کنیم. ببینید، ما فکر میکنیم ضرر انگار بازار زده تو گوشمون، انگار داره شکست به وجود میاد، انگار سیستم کار نمیکنه. این نیست. من هزینه ماندن در بازار دارم میدم، مثل شرکتی که درآمد نداره ولی حقوق کارمنداشو میده، پول اجاره و برق و آب و گازشو میده، حتی پول تبلیغات میده. چرا؟ بماند که وقتی بازار خوب شد باشد توش. اتفاقا جالبه، صحبتی با آقای قاسمی از دوستانمون میکردیم. ببینید، یک بیزینس وقتی اقیانوسش اصطلاحاً سبز و آبیه شما باید باشی توش، نه اینکه وقتی دیگه پر شد مد شد که بری داخلش تازه بشی که. خب حالا نمیخوام الان وارد این بحث بشم، خودش مفصله و جالب البته. پس ببین، من دارم هزینه ماندن در بازار میدم. ضرری که من تو بازار میکنم در معاملاتم از جنس فیلیر نیست، از جنس لوز نیست، از جنس کاسته. خب این خیلی مهمه، خسران نیست. خب پس من اگه رو اینم کار بکنم، چون الان اولش برای چی این پژوهشو گفتم؟ بابا ذهن ما خنگه، ذهن من به صورت غریزی مال همون آدم غارنشینه است، نه این دنیای مدرن. پس من باید اینو یکم ترینش بکنم با خودآگاهم، با خودآگاهم رو ناخودآگاهم تأثیر بذارم، مثل اتفاقی که در هیپنوتیزم میفته. خب پس این از این بحث هدف و مقصد پول. خب حالا یه چیز دیگه، دوباره سودی هم که ما تو بازار میکنیم مهمه. این سود داره از کجا میاد؟ من باید درک کنم، چون نمی کنید، در ناخودآگاهتون نمی کنید. تضمین میکنم، میدونم. تو هیپنوتیزم معلوم میشه که دقیقاً در زمین ناخودآگاه شما چی میگذره و من میدونم چی میگذره. شما وقتی پول سود میکنی فکر میکنی شانسیه، چون کار رو شانسی درک کردی. فکر کردی ما یه سیستمی میندازیم، این احتمالات پس شانسیه چون احتمالاته.
متاسفانه درک نادرستی هم نسبت به بحث احتمال وجود داره. اصلا احتمال با امکان فرق داره. probability که میشه احتمال با امکان فرق داره. بچه‌ها احتمال این که توی این موسم 10 تا سکه طلا باشه صفره، ولی امکان داره که توی این موس 10 تا سکه طلا باشه. امکانش وجود داره ولی احتمالش وجود نداره. فایل صوتی دارم تو کانال تلگرام در مورد احتمال و امکان، سرچ بکنید. ببینید پس من نسبت به آیدیم هم دوباره دوچار یک سوگیری ام. منتها چون چیز خوشایندیه کسی دنبالش هیچ وقت نمیره. من باید درک بکنم که پولی که داره در میاد و سودی که داره ایجاد میشه از هنر من و ارزش افزوده ی وجود منه. باز برگردم تو سیستمی که دارید کار میکنید انسان کجاشه؟ اگه مکانیکیه که خب رباتش میکنیم. انسان کجای این من علی سعدی پشت این سیستم کجاشم؟ قوه تشخیص من کجاشه؟ درسته؟ آقا یه سوال، یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم، WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوای؟ از این بهتر. یه موضوع دیگه. وقتی مسیر رو ایگنور میکنید، اولش گفتم وقتی که شما همین جوری میری تو حساب ریل، هم معرفه از خودشه، هم پراپ از خودشه، هم کارگزاری از خودشه. بعد هیچ آزادی شما داری دیگه، امتحان بابتش نمیدی که، آزمون بابتش نمیدی که، چیزی بابتش نداری که. خب ضمیر ناخودآگاه شما خودش میدونه لایقش نیست، خودش میدونه سزاوارش نیست. خب پس سوده رو نمیتونه قبول کنه. سوده شانسیه. من اینجا هرچی میگم سیستمتون غلطه، روشتون اشتباه، جدا از بحث روانشناسی. شاید شما قبول نکنی اما خودت ته دلت ضمیر ناخودآگاهت میدونه غلطه، میدونه یه جاش میلنگه. حتی اگه دانششو نداشته باشی حس میکنی. شاید با جمله این ضمیر ناخودآگاهت باهات حرف بزنه که اگه اینجوریه پس چرا بقیه نمیکنن؟ پس چرا همه نمیتونن انجام بدن؟ اگه من تو انقدر 6 ماهه، 1 سال، 5 ساله یه سیستم من درآوردی درست کردم یا یکی بهم یاد داده همینجوری، چرا بقیه نمیکنن؟ با این شاید با این سوال و با این گویش ضمیر ناخودآگاهت بیاد سراغت. ببین اینو میخوام بگم، عذرخواهی میکنم، من قصد توهین یا تحقیر کسی رو ندارم، من دارم از درون خودتون صحبت میکنم. یه نکته هم اول بگم، یه اعتراف بکنم. آقا من علی سعدی هم وقتی متولد شدم که این تفکرات رو نداشتم که. خب منم همین اشتباه ها رو کردم، منم همین باورهای غلط رو داشتم، منم همین توهم ها رو زدم، منم همین کارا رو من کردم. نمیگم که شماها اینجورید، من از اول حالیم بوده و به من وحی میشده و چیزا. نه، ما این مسیر رو رفتم، خدا رو شکر من شانس آوردم تو این کار، انقدر پشت کار داشتم و موندم توش تا تهش اومدم. یعنی واقعا بعضی وقتا فکر میکنم که اگر متاسفانه ول میکردم به اینجا نمیرسیدم دیگه، چون منم دقیقاً همین مشکلات رو داشتم. پس ببینید زمین ناخودآگاه لیاقت شما رو میسنجه و اگه بدونید لایقش نیستید، رفتار و ریاکشن شما به اون اکشن عوض میشه. خب همه اینا رو گفتیم، به کجا برسیم؟ بچه فکر کنید به اینا، روی اینا عمیق بشید، درون خودتون برید جستجو بکنید. یادی بکنیم از ارسطو. ارسطو معتقد بود دانش درونیه. بارها گفتم، میگفت اگر کسی در این دنیا اومد به شما گفت که من میفهمم تو نمیفهمی، من جات فکر کردم درستش اینه، این دیکتاتوره. برید بگردید ببینید کجاها این تفکر وجود داره. در حالا نمیشه گفت دیگه.
من اگه دارم چیزی میگم و اگه اینقدر اصرار دارم که رجوع بکنید به تفکر درونی، چون به قول ارسطو دانش درونی هر کسی میتونه بهش برسه. اگه کسی هم چیزی به کسی داره یاد میده، فقط داره کمکش میکنه که تو اون مسیر جلو بره، نه اینکه چیزی رو بهش یاد بده. بچه‌ها فکر بکنید درونتون، اگر جستجو بکنید به همین نتیجه میرسید. درسته؟ یه نکته بگم، من اینا رو میگم. ببینید سلیقه یه مغلطه است. خب چرا مغلطه است؟ بعضیا به ظاهر فکر میکنن دارن بحث فلسفی میکنن، بحث منطقی میکنن، اما تا یه چیزی میشه خب سلیقه است دیگه. نه، این یه کلمه یه برای در رفتن و نپذیرفتن حرف درست. بله یه جاهای سلیقه وجود داره. اینکه علی سعدی اومده تو ترید، یکی دیگه نیاد تو ترید و بگه من نمیخوام، به درد من نمیخوره، برای من خوب نیست، اوکی این سلیقه است. خب ولی اگه اومدی تو ترید، درسته که بازم در مورد اینکه چگونه ترید بکنی، کجا ترید بکنی، اینا بله شخص بالاخره وجود داره، قرار نیست همه مثل هم کار بکنن، اینو میدونم. ولی مثلا اگه تو اومدی با چه میدونم دیگه ریز در بحث‌های در ریز نکات سلیقه دیگه مطرح نیست. شما در کلیات میتونی اپروچ سلیقه داشته باشی، دیگه وقتی ریز شدی دیگه سلیقه مطرح نیست. بچه‌ها فکر بکنید، تفکر درونی بکنید، ببینید که چی کار بکنید. اگه بتونید درست فکر کنید و طبق چیزایی که اول منبع پول، هدف ضرر و بعد دوباره هدف سود و منبع سود رو بدونید، انقدر ذهن بالغ میشه، واکنشتون به سود و ضرر تغییر پیدا میکنه، بالغانه میشه. هدفتون دیگه سود و ضرره نمیشه، میشه درست اجرا کردن سیستم. و مهمتر از همه دیگه حالا میفهمید که شما چند درصد باید ریسک کنید، چقدر پول باید بذارید. یعنی اینم در میاد. خب بعضی موقع دانشجوها هم میپرسن مثلا من چقدر پول بذارم؟ میگم شخصیه. میگه میدونم ولی مثلا نمیدونم، من شرایطش رو توضیح میده که من بهش بگم چقدر پول بذار. نه، میگم باید خودت چیزش بکنی. این است. و نکته آخر و خیلی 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 مهم، متاسفانه افراد در پس ذهنشون قمارباز شدن. شرایط اقتصادی ایران ما رو قمارباز تر کرده، هرچند که در دنیا هست اما در ایران بیشتر. چرا؟ چون علی سعدی شب میخوابه صبح بلند میشه، یه ماشین داشته، یه خونه داشته، یه دلاری داشته، این تومن میره روش. دوباره شب میخوابه صبح بلند میشه، همه اینا این تومن رفته کمتر شد. یهو داره یکی رو میبینه شانسی یه چیزی خریده، زمینی خریده، رانتی داشته، زندگی جنین رو به اون رو شده. یهو یکی دیگر رو میبینه شانسی یه چیزی خریده، کاری کرده، ورشکست شد. خب اینا همه به زمین ناخودآگاه ما تلقین میکنه که انگار ذهنیت قمار رو برای ما ایجاد میکنه بدون اینکه خودمون بفهمیم. ما در دنیا هست به علت بروز تکنولوژی، در ایران بیشتر. چرا این دارم میگم؟ همه اینا رو گفتیم. یه مثال جالب، آقا اگه میری سمت پراپ، بر همین علم و اساسی و منطقی که تا الان توضیح دادم، شما میری دنبال پراپ، هدف اونجا میشه چی؟ $60 پول چالش دادم، چقدر ازش بکشم بیرون. قمارباز میشی. قماربازی. میخوای منو قبول نکنین، نکن. ولی روزی که انقدر ناامید شدی و این کارو گذاشتی کنار، که امیدوارم بذاری کنار، نه اینکه اعتیاد به قمار طوری بشه که بریم ببینیم تا 10 سال بعدم شما همچنان داری همین قمارتو میکنی و پول میذاری و فنا میدی و فلان. یاد حرف من بیفت. بچه‌ها محکوم به شکست کسی که میره دنبال پراپ. خب من دارم واقعی باتون حرف میزنم. من حتی دارم میگم کارگزاری هم دلش نمیاد اینا رو شما بگه. همه اینا توی جبهن. اون کسی هم که پیج داره، معرفه، نمیاد اینا به شما بگه، چون باز نفت داره. خب قمارباز نشید. ذهنیتتون رو درست بکنید. طولانیش نکنم، شاید نیاز باشه باز فیلمو ببینید و بهش فکر بکنید. روز شبتون بخیر. خداحافظ.